زیاد شدن فشارهای مذهبی است که ما واقعا متاسفیم که امارت اسلامی با داشتن داعیه شریعت و داعیه دینداری و داعیه الهی و اسلامی در عین حالی که در ازشون علما قرار دارن، چرا فشار مذهبی رو هر روز شدیدتر میکنن که واقعا ما در این 4 سال و 11 ماه مشاهده میکنیم که سال به سال و ماه به ماه، هفته به هفته فشار مذهبی بر پیروان جعفری زیاد و زیادتر میشه. وقتی که فشار زیاد شد، خواهی نخواهی انفجار رخ میدهد و نباید کار به انفجار برسد. گاهی مثلا در پوهنتونها ملزم میکنن که باید محصل یا حنفی شود و یا صحنه پوهنتون رو ترک بگوید که این واقعا به صلاح نیست. چه اشکال داره یک کس پیرو فقه جعفری هم باشه و محصل هم باشه، درس هم بخواند؟ بحث مذهب خط قرمز مردم است و بحث مذهب بحث نیست که مماشات بپذیرد و قابل مسامحه باشد. بنده چندین بار عرض کردم که هیچ شیعه سنی نخواهد شد و هیچ سنی شیعه نخواهد شد. ما نباید مردم رو مجبور بکنیم به تغییر مذهبشون، گرچه این کار حاصل هم ندارد، نتیجه هم نمیدهد. هرچی هم فشار رو بیشتر بکنیم، فاصله ها بیشتر میشه، رنجش بیشتر میشه، گلایه بیشتر میشه، اما سود حاصل اصلا ندارد. و تا هنوز هم که فشارها را بیشتر مشاهده میکنیم، حاصل هم عاید حال امارت اسلامی نشده است. لذا به صلاح امارت اینه که فشارها را برطرف کنند، بلکه پیروان جعفری را به عنوان برادرشون در کنارشون بپذیرند. ما در این 4 سال و 11 ماه خدا را شاهد میگیریم که خیرخواهی کردیم، نصیحت کردیم، راهنمایی کردیم، مشورت دادیم، ولی گوش امارت اسلامی کر است. در این 4 سال و 11 ماه نتوانستیم مقامات تراز اول رو ببینیم و در دل مردم رو به اونها برسانیم و قندهار که اصلا در حالی که ما زحمت کشیدیم، نامه نوشتیم، بیشتر از 200 صفحه نامه علما امضا کردن. این نامه را عنوانی خود مقام رهبری امارت اسلامی خب آل قدر هیبت الله آخوندزاده حفظه الله نامه ایمان را فرستادیم از دست مسئولین بلند پایه. هنوز 2 ساله که جواب نگرفتیم. نامه ما جواب داده نمیشه، ملاقات ها پذیرفته نمیشه. به هر حال از سوی میگه شما در میدیاها صحبت نکنید. خیلی خب، ما هم در میدیاها هم تقریبا 2 ساله که صحبت نکردیم، ولی مراجعه مردم رو چیکار بکنیم؟ مردم به عنوان مرجع تقلیدشون پیش ما مراجعه میکنن، از ظلم کوچی پیش ما اشک میریزن، از فشارهای مذهبی پیش ما اشک میریزن. خب ما چیکار بکنیم؟ این درد دل مردم را به شما نگیم، به کی بگیم؟ اگر از پشت تریبون نماز جمعه و عید نگیم، از کجا بگیم؟ ملاقات میسر نیست، به نامه ها پاسخ داده نمیشه. اخیراً هم کسی رو در قندهار فرستادم که یک وعده ملاقات از مقام رهبری بگیرن. به هر حال هنوز که هنوز به ما جواب مثبت داده نشده است. مجبوری ما از تریبین سخن را بگوییم، ولی حالا فکر میکنم که دیگر مشوره دادن هم بی ثمر است، به خاطری که امارت اسلامی اونطور که پیداست مشوره پذیر نیستند، توصیه را قبول نمی کنند، راهنمایی را قبول نمی کنند و شاید بنایشون بر این باشه که فقط خب بتونن خودشون هر تصمیمی که بگیرن تک رأی باشن، تک نظر باشن، دیگر رأی دیگران، نظر دیگران، مشوره دیگران هرچی هم عالم باشن پذیرفته نمیشه و ما هم دیگه نمیخوایم خیلی زیاد هی مشوره بدهیم آخرم قبول نشه، مشوره ما قبول نشه، باز هم مشوره داده بریم، نه دیگه مشوره هم نمیدهیم، توصیه هم نمی کنیم، تقاضا هم نمی کنیم و این آخرین تقاضای ماست، آخرین درخواست ماست که عرض حال مردم رو کردیم که بیایید فشارهای مذهبی را از بین ببرید، بیایید راه تحصیل زنان و دختران را باز کنید. رسول گرامی اسلام با تحصیل زنها مخالف نبوده و نیست و این در هیچ آیین نیامده است. بیاییم ممنوعیت رو برداریم، ولی که نه
گوش امارت بدهکار نیست. روزهایی که اسلحه جمع‌آوری میشد گفتم جمع‌آوری اسلحه مشکل رو حل نمی کند. کمونیست‌ها اسلحه جمع کرد مشکل حل نشد. امریکایی‌ها اسلحه‌های مردم رو جمع کرد مشکل حل نشد. شما هم اسلحه رو جمع کنید مشکل حل نمیشه. باز هم ما حاضر شدیم اسلحه‌های دولتی خود رو دادیم. باز هم دوره دوم اسلحه جمع شد. اسلحه‌های شخصی که برخلاف دستور مقام رهبری امارت بود. مقام رهبری گفته بود که اسلحه شخصی کس رو کار نگیرین، ولی در دوره دوم اسلحه شخصی هم جمع‌آوری شد. حالا دوره سوم رسیده است. حالا پول اسلحه را میگیرن. نه رهبری خبر دارن، نه مقامات بالا خبر دارن. بالاخره مقامات پایین دستا حالا میگه خیلی خوب آقای احمد نام، آقای محمود نام اسلحه داریم. میگه خب اسلحه ما رو گرفتین دیگه، شخصی ما رو هم گرفتین، دولتی ما رو هم گرفتین. میگن حالا پولشو بدید. حالا ما دوره سومه که پول اسلحه رو پرداخت میکنیم. واقعا به صلاح نیست این مسائل و همینطور فشارهای زیادی هستن. مخصوصا فشار مذهبی واقعا قابل تحمل نیست. خب حذف کردن فقه جعفری از نصاب تعلیمی خب اگر قابل تحمل باشد گفتیم حداقل ما را آزادی مذهبی بدهید که ما در فقه خود آزادانه عمل بکنیم. این که حق مسلم و طبیعی ماست. این آزادی هم که داده نمیشه در حالی که ما به فقه خود عمل میکنیم. حالا تا جایی که امکانش بود ما عمل میکنیم به این فقه، به خاطری که ما ملتزم هستیم، ما متشرع هستیم، ما متدین هستیم. ولی به نظرم این گونه رفتارها به صلاح امارت نیست، به صلاح بزرگان نیست و حتی حرمت علما را که میبینیم شکسته میشه این اصلا به صلاح نیست. یهودی های کار رو بکنه ما گلایمن نیستیم، نصرانی های کار رو بکنه ما گلایمن نیستیم. مگر جمهوریت خب برفرض عالم را توهین میکرد ما گلایمن نبودیم. ولی خب امارتی که داعیه اسلامی دارد، داعیه شرعی دارد، خب داعیه دینی دارن، در رأسشون همه علما قرار دارن، چطور عالم رو قبول نکنن؟ عالم شما محترم عالم ما محترم نباشد؟ مذهب شما محترم مذهب ما محترم نباشد؟ فقه شما محترم فقه ما محترم نباشد؟ این انصاف است؟ در کجای عالم این گونه هست؟ در رابطه با آمران به معروف و ناهیان از منکر هم عرض کردم که آهسته حرکت کنید. خب نرم حرکت کنید، ملایم حرکت کنید. مردم رو یک شبه نمیشه که خب بیاریم در مسجد خودتون قرار بدهید. رسول خاتم این کار رو نکرد، ولی حرفا خود سخت هم گفتم، گلایه کردم در مسجد امام زمان، باز هم شنیده نشد. ولی حالا هم باز هم تکرار میکنم که امر به معروف یک امر یک روزه نیست، باید دائم باشد، ولی ملایم از راهش از طریقش با اون شرایطی که در فقه ذکر شده است مراتب مراعات شود. آمران به معروف کسانی باشه که معروف رو بشناسد، منکر رو بشناسد و این اگر روش اشتباه باشد خود معروف منکر میشه. اقوام رو بخواهیم برداریم، بخواهیم یک قوم حاکم باشن افغانستان آباد نمیشه. مذاهب رو برداریم یک مذهب حنفی حاکم باشد افغانستان آباد نمیشه. و زیبایی ما در این که ما کثیر المله هستیم، ما مذاهب مختلف در افغانستان خب در اینجا حضور دارن. ما در ضمن این که بالاخره خب خوبی ها را مشاهده میکنیم، کارهای شاروالی را واقعا میپسندیم، کارهایی که شاروالی انجام داده و میدهد مورد قبول همه است. الله حال این تذکراتی بود که دادم، شاید گوش شنوا گردد و شاید به این پیشنهادها یا به این مشوره ها واقعی گذاشته شود. حکومت بالاخره دلشون شنید خانه آباد، نشدم بالاخره در هر دو صورت خانه آباد. ما در پی تقابل نیستیم، در پی جنگ نیستیم، در پی استخوان شکنی نیستیم. ما همیشه از اخوت دم زدیم، از همدلی سخن گفتیم، از همسویی و هم نظری سخن گفتیم، خب از همراهی ها سخن گفتیم. حالا مجبور بگیم خیلی خب بعد از این ما بگیم همدلی نه، همراهی نه، همسویی نه، هم فکری نه، هم نظری نه، تعامل نه. خب چی میشه؟ تا روزگار برعکس کار کنه، بگه خیلی خوب تعامل خوب است، هم نظری خوب، وحدت و اتحاد خوب است. مجبوری که به قول اون شاعر اینطوری بعد از ما اینطوری بخوایم. خب هرچی وحدت گفتم نشد، همراهی گفتم نشد، همدلی گفتم نشد، هم فکری گفتم نشد، ملاقات خواستم نشد، نامه فرستادیم جواب نیامد.